سلام دوستای نازنین. امروز باز آمدیم به یک بیرون گردی همراه من و دخترکم که اول رفتیم تدی و بسیار خوب بود، خورده بود. زیاد چیزا خریدم که باز در آخر ویدیو نشانتان میدم و یک خود خرید کردم. چقدر خوب شد که 16 یورو 50 سنت شد و این پاپرک بر دخترکم گرفتم. بعد از او رفتم مارکت که سودا بخرم، سودا به خانه. نتو رفتم ای بار. اینجا هم خوب تخفیف خورده بود. خوردنیاش چندان تخفیف نخورده بود ولی وسایل خانهش تقریبا تخفیف خوب خورده بود که من باز یک چاقو تیزکنی که گرفتم که تا آخر ویدیو نشاندم میتونم و این امی چیزایی که از تدی گرفتیم. اینی جای ظرفی از 12 یورو شده بود 5 یورو. این دستمالا از 1.5 یورو نمیبینیم 55 سنت شده بود که جنسیتش هیچ خوب نیست. من هم اشتباه کردم خریدم. این پیتزا بوری خریدم. 2 بسته چاقوی میوه خوری هیچ نداشتم خریدم. من نوخانه هستم دیگه، تازه آلمان آمدیم و نوخانه هستم. کلاگه که بر دخترم زیاد خوشم آمده، خوب تخفیف خورده بود گرفتم. دیگه ای کرایگه هم گرفتم برای تخم پخته کردن چون نفر ما کم است. امی خوب است که بر ما بر استفاده ما خوب است. دیگه کسایی که نودل خور هستن میفهمن دیگه که چوبک های چینایی چقدر کار آدم میه. ایام تخفیف خورده بود و یک کمان مویی برای مویایم خریدم که همیشه میایم گدوت است. این جای نانی هم 50% تخفیف خورده بود سرش که گرفتم و این ملاقه که زیاد پوشش میگشتم که شکر دیدی پیداش کردم. زیاد خوشحال شدم. دیگه از نتو فقط روغن و ماست و یک بسته درجن تخم مرغ خریدم و این چاقو تیزکنی رو نشان میدادم. من اول یاد نداشتم چرا هم استفاده میشه ولی خیلی خوب بود. و ایام جای ظرفی کم که جورش کردم و برتان نشان دادم. دیگه دوستای نازنین بر امروز هم قدر گشتن بس بود دیگه. ایام جنسش خوب بود، اگه زنگ نزنه خوب است. از ظاهر خوب بود.